سلام. میخواستم وارد جیمیلم شم. چشم. رمز جیمیل لطفا. 2020. 20. رمز جیمیلتون اشتباهه. یه بار دیگه میشه بی زحمت بزنی، شاید اشتباه زده باشه. 20. نه، سیستم میگه رمز جیمیل اشتباهه. و همین رمزو گذاشتم آخرین بار، به خود دیشب عوض کردم. 2020. من اون رو میزنم دیگه، ببین پاک میکنم. 20. سیستم میگه رمز جیمیل اشتباهه. به خودت حالا دیشب گذاشتم 2020، یادداشتم کردم. بابا اصلا بگی رمزو عوض کنی، رمز جدید بندازش. مطمئنم 2020 بود به خدا. خب حل. الان این سیم کارتی که جیمیل روشه همراهته؟ آره همراهمه. خب یه کد براتون میاد، برام بخونین. 5045. 5045. بله. خب رمز جدید این رمزو بذار 2020 که فراموش نکنم دیگه. 2020 باشه. 20. نمیشه. چرا؟ سیستم میگه رمز تکراریه، رمز قبلیتون 20 بود، بیه تکراریه. همین الان من گفتم گفتی رمز اشتباه 2020 گفتم جلو خودت. آقا سیستم میگه. با تکرارش هم الان گفتم گفتی رمز نیستا. دست مانی دست سیستم. آقا سیستم میگه رمز تکراریه، منم آقا من همین الان 500 بار 2020 با هم دیگه زدم میگفتی آقا، نه نیست. چی همین می‌دونم؟ تکراریه. سیستم اینجوری میگه رمز تکراریه نمیشه، به من ربطی نداره آقا. بذارم 20. آقا اصلا 2020 رو بدش کن، چلسی بذار رمز جدیدو. آقا وایسا. چلسی. سی. تو ذهنم میمونه بهتره. آقا این تایید شد. تایید شد. تمام. خدا رضا مرتبه شه. خدا رو شکر. حالا برو جیمیل هم ورود کن. خب باش، اول از صفحه قشنگ بیام بیرون. خب رمز چلسی دیگه هم با هم دیگه گذاشتیم. چلسی. چیه باز؟ رمز اشتباه است. بابا همین الان جلو زدم. آقا یه سوسی مامان. باز چه اشتباه جلو چش زدم چلسی. میدونم. آروم باش. آقا شما پدر من در مورد ناموسن هفته 5 شدم نام عوض میکنم از شما.